توی این سوال میگه یک شافتی داریم به طول 2.5 متر و قطر 30 میلیمتر که با فرکانس 30 هرتز دوران میکنه. میگه که اگر مدول برشی شافت 77.2 گیگاپاسکال باشه و تنش برشی مجاز 50 مگاپاسکال و زاویه پیچشی مجاز هم 7.5 درجه، ماکسیموم توانی که این شافت میتونه منتقل کنه رو محاسبه کنیم. خب برای محاسبه ماکسیموم توان بایستی اول ببینیم این شافت چه گشتاوری رو میتونه منتقل بکنه. برای گشتاور یک شرط مقاومتی داریم و یک شرط زاویه. از هر دوتاش استفاده میکنیم. تاو مساویه با تی سی جئوم. خب میتونیم مقدار تی رو از این رابطه پیدا بکنیم. میشه تاو ضرب در جی تقسیم بر سی. خب مقدار تاو رو داریم 50 مگاپاسکال تاو مجاز ضرب در برای جی داریم 1/2 پی آر 4 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای اینکه تبدیل به متر بشه تقسیم بر سی. شعاع میله هم 15 میلیمتر هست. 15 10 به توان منهای 3. خب میتونیم این 15 رو با این 10 به توان با این 15 به توان 4 ساده کنیم. 10 به توان منهای 3 رو هم با این ساده میکنیم. 10 به توان منهای 9 و مقدار تی رو حساب کنیم. مقدار تی رو اگر حساب بکنیم میشود 265 نیوتن متر. این مقدار تی. خب حالا بریم سراغ زاویه. برای زاویه رابطه فی برابر با تی ال به جی جی رو داریم. خب تی از این رابطه حساب میشه به صورت حاصل ضرب فی در جی در جی تقسیم بر ال. خب مقدار رو جایگذاری بکنیم. فی رو داریم 7.5 درجه. فقط توی این رابطه فی بر حسب رادیان باید باشه. پس من درجه رو به رادیان تبدیل میکنم. ضرب در پی تقسیم بر 180. جی مدول برشی رو توی صورت سوال داده 77.2 گیگاپاسکال. جی هم میشود 1/2 پی آر به توان 4 10 به توان منهای 12 رو هم میگذارم تقسیم بر ال رو هم داریم توی صورت سوال 2.5 متر. خب میتونیم از این رابطه تی رو حساب کنیم. مقدار تی رو اگر حساب بکنید میشود تقریبا 321 نیوتن متر. خب ما الان 2 تا تی داریم. تی کوچکتر قاعدتا جواب خواهد بود به خاطر اینکه اگر بیشتر از این تی نیرو وارد بکنیم، بیشتر از این تی گشتاور وارد بکنیم، تنش مجاز توی شافت میره بالا. پس تی هست 265 نیوتن متر. حالا بریم سراغ محاسبه توان. توان حاصل ضرب گشتاور در سرعت هست. چون بر حسب هرتز صورت سوال به ما داده، سرعت رو بر حسب هرتز می نویسیم. تی ضرب در 2pf. خب گشتاور رو داریم 265 نیوتن متر ضرب در 2p ضرب در 30 هرتز. مقدار توان رو اگر محاسبه بکنیم می شود تقریبا 50 کیلو وات. مقدار توانی که شافت میتونیم منتقل کنیم حدوداً 50 کیلو وات خواهد بود.